ویدیو بچه ما قراره در مورد خود دیتا سورس ستینگ صحبت کنیم. خب بچه اینتردیتا که میدونید یه جدولی بهتون میده که بتونید یه حجم کوچیک از داده رو وارد کنید. معمولا واسه بریج تیبل خیلی گزینه جذابیه و میتونید ازش استفاده بکنید. اگر حجم اطلاعاتتون باز هم میگم کمه، اگه حجم اطلاعات بالا باشه این گزینه اینتردیتا اصلا به دردتون نمیخوره. اما دیتا سورس ستینگز بخشیه که شما میتونید از نظر امنیتی یک مقدار بیاید دیتا هاتون رو محدود بکنید. حالا اون تیم ورکی که میخواید کار بکنید، اون یوزر پسایی که توی بخش پاور بی آی دارید میزنید و میخواید تغییرش بدید که نفر بعدی بخواد وصل بشه حتما یوزر پس رو بزنه، دیتا سورس ستینگ جاییه که میتونه خیلی بهتون کمک بکنه. بریم ما هم دیگه توی نرم افزاری موضوع رو با هم چک کنیم. من امیر هنرمندم. تو این ویدیو قرار در مورد خود دیتا سورس ستینگ صحبت کنیم. خب یکی از آپشناییه که توی بخش پاور کوئری تو بخش پاور کوئری ادیتور وجود داره و شما میتونید ازش استفاده کنید. مواردی که وجود داره رو باید توش با هم ببینیم. خب از بخش هوم بخش دیتا سورس ستینگز رو باز میکنید. ببینید بچه اینجا فایلایی رو براتون قرار داده که شما بهش متصل شدید، چه فایل چه وبه، اما گلوبال هاش به صورت های عمومیه. اینجا دیگه اون فایل ها رو نمیتونید ببینید، اینجا فقط دیتابیس ها اونایی که حالت عمومیت داره برای دسترسی. خب بخشی خود اکسپورت ها هستن، پرمیژن میتونی بهش بدی و کلیر پرمیژن. حالا داستان از چه قراره من اینو براتون باز بکنم. ما قراره بگیم که آقا هر وقت قرار شد یه کانکشن ایجاد بشه از سمت تیم ورک ما، یوزر پس اسکیول رو بگیره. نمیخوام با یوزر پس سیس ادمین وارد بشه و دسترسی کامل به همه جداول داشته باشه. البته این توی مبحث سیکوئل شما میتونید یوزر پس بدی که این کاربر بتونه با یوزر پس وارد بشه و فقط هم همون جدول رو بهش دسترسی بدید. نگاه کنید توی خود سیکوئل بچه شما یه بخش یوزر داری که خب اونجا میتونی رول براش تعریف بکنی. خب رول مپینگ داره که به کدوم یک از جداول بخواد وصل بشه. خب ادیت پرمیژن رو من روش میزنم. میگه ببین به دیتابیس وصل شده، میخوای ادیت بکنی همینجا یوزر پس رو تغییر بدی یا میتونی دیلیتش بکنی. اینکریپشن ساپورت رو داشته باش، همیشه اینکریپشن ساپورت باید وجود داشته باشه. اما پرایوسی لول چی؟ میگه به صورت پابلیکش کنم یا به صورت ارگانیزیشنال کار بکنم یا به صورت پرایوت خب واسه خودته، با یوزر خودته، با یوزر ویندوزی خودته، ولی ارگانیزیشنال به صورت سازمانی است که با LDAP یا اکتیو دایرکتوری میتونه وصل بشه و ازش استفاده کنه. شما میگیم هر کی با LDAP وصل شد بتونه با این یوزر بره تو جلو و کار بکنه. میگم بازم بچه‌ها این نکته خیلی امنی نیست که بخواید از اینجا کار بکنید. حتما باید سمت سیکوئل برید، محدودیت‌ها رو اعمال بکنید. خب من چیکار میکنم؟ میگم آقا برای اتصال بعدی اینجا من کنسل میکنم، میگم کلیر پرمیژنش بکن. وقتی دیلیتش میکنه دیگه برای اتصال به اون سیکوئل حتما نیاز داره که یوزر پس رو وارد بکنه. البته اینجا میتونه دسترسی ها رو داشته، کارهای روی دیتا رو انجام بده، اون ETL رو داشته باشه، ولی دیگه از مبحث اون یوزر پسی که من وارد کردم دیگه نمیتونه استفاده کنه. اما دیتا سورس هایی که به صورت فایل هستن چی؟ مثلا نگاه کنید، من سمپل سوپرسو رو از مثلا داکیومنت برمیدارم میذارم رو درایو دی. بچه‌ها واسه به روز رسانی حتما باید خود پاور بی نیاز به شیر فولدر داره، حالا یا به صورت کلودی باشه که خب میتونید یوزر پس بهش بدید و وصل بشه، مثل وان درایو، مثل گوگل درایو. اینا رو میتونید راحت شیر پوینت ها میتونید وصل بشید. اما روی ریپورت سرور این گزینه وجود نداره و شما باید یک شیر فولدر سازمانی ایجاد بکنید که تو ویدیوی بعدی حتما در موردش صحبت میکنیم. خب من میخوام این سورس رو تغییرش بدم. اینجا رو نگاه کنید، میام اینجا و از گزینه
از گزینه چنج سورس استفاده میکنم، میگم آقا سورسش رو تغییر بده به اون جایی که من دارم بهت میگم اوکی و این مبحث خود دیتا سورس ستینگمون بود. همه چیز رو توش دیدیم. میبینید خیلی راحت میتونید کار بکنید. اگه فایلی جابجا بشه میتونید اینجا تغییر بدید. اگر میخواید یک پرمیشنی بذارید روی دیتاتون، روی دیتا سورساتون، میتونید اینجا قرار بدید. روی فایل خود فایل ها هم بچه‌ها میتونید اینجا پرمیشنش رو تغییر بدید. نگاه کنید ادیت پرمیشن داره، کلیر پرمیشن داره که خب اون کلیر رو پاک میکنه هرچی پرمیشن که شما دادید و خیلی سیفتر و امن‌تر میتونید کارتون رو انجام بدید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.